فعلا ما اموال که داریم در بازار روزانه تقریبا اضافه از 50% اکمالات میشه به ولایات مرکزی و ولایاتی که در اونجا برق چیز میشن رابندان میشه. در افغانستان که زمستان از هر زمان دیگر دشواری هایی را در پی دارد، مردم با مشکلات زیادی از جمله در ولایات با کمبود غله، مواد اولیه و ارتزاقی روبرو می شوند. در ادامه همکارم زینب سایی با خبرهای خارجی با شماست. تشکر عباس. به نام خدا و با سلام. در حمله موشکی جنگنده های بدون سرنشین آمریکا به وزیرستان شمالی نزدیک به 20 شورشی کشته شدند. گفته می شود هواپیمای بدون سرنشین آمریکایی شورشیان را در هنگام بازگشت از افغانستان به خاک پاکستان هدف قرار داده است. وزیرستان شمالی منطقه است که همواره از سوی هواپیماهای بدون سرنشین آمریکایی هدف قرار داده می شود. آمریکا حملات موشکی خود به این مناطق را در ماه‌های اخیر افزایش داده است. ادامه حملات موشکی هواپیماهای بدون سرنشین آمریکا به مناطق وزیرستان شمالی، این بار شلیک 4 موشک به این منطقه به کشته شدن حدود 20 شورشی منجر شد. به گفته منابع محلی این شورشیان با پای پیاده در حال بازگشت از افغانستان بودند که هدف قرار داده شدند. این منطقه در یک بخش دور افتاده قرار دارد. از این رو گروه های شورشی بیشتر اوقات گزارش های رسمی در مورد این چنین حملات را رد می کنند. وزیرستان شمالی که یکی از پایگاه‌های شورشیان به شمار می‌رود، همواره از سوی هواپیماهای بدون سرنشین آمریکا مورد هدف قرار می‌گیرد. گفته می‌شود که در برخی موارد غیر نظامیان نیز قربانی می‌شوند. حمله جنگنده‌های بدون سرنشین آمریکا به این مناطق طی ماه‌های اخیر افزایش یافته است. آمریکا بارها از پاکستان درخواست کرد تا عملیات نظامی بر این مناطق انجام دهند، اما هر بار این درخواست‌ها با بی‌میلی پاکستان مواجه شد. منتقدان میگویند پاکستان قصد دارد پس از خروج نیروهای خارجی از افغانستان از طالبان این کشور به عنوان برگ برنده در برابر کابل استفاده کند. فرو ریختن یک ساختمان مسکونی در پایتخت هند ده ها کشته و زخمی بر جای گذاشت. در این حادثه 42 نفر کشته شده و 60 تن دیگر زخمی شدند. گفته می شود شمار دیگر در زیر آوارهای ساختمان گیر ماندند. این ساختمان در یکی از مناطق پر جمعیت دهلی نو پایتخت هند موقعیت داشته است. آنچه سبب شده که فرو ریختن این ساختمان ده ها تن را به کام مرگ بکشاند فرسودگی آن بوده است. از سوی دیگر کوچه های تنگ و باریک منتهی به این ساختمان مانع رسیدن به موقع نیروهای امداد شد. تا رسیدن گروه های نجات به کمک آسیب دیدگان مردم به داد آنها رسیدند. باشندگان منطقه توانستند که پیش از رسیدن نیروهای کمک رسانی تعداد زیادی را نجات دهند. گزارش هایی که تا کنون به نشر رسیده می رساند که در این حادثه بیش از 40 نفر کشته و حدود 60 تن دیگر زخم برداشتند. گفته می شود شمار دیگری هم در زیر سنگ و چوب فرو ریخته از ساختمان گیر ماندند. تا کنون رقم کسانی که در زیر آوار گیر ماندند مشخص نیست. بررسی های اولیه پلیس نشان می دهد که کهنگی و فرسودگی این ساختمان و عدم استفاده از مواد ساختمانی استاندارد با دوام باعث فرو ریختن ساختمان شده است. احتمال آن هم می رود که شمار قربانیان بیشتر شود. شهر شانگهای چین شاهد یک آتش سوزی مهیب. شهر شانگهای چین شاهد آتش سوزی مهیبی بود که یک آسمان خراش را ویران کرده است. در این سانحه حداقل 42 نفر جان خود را از دست داده و 90 تن دیگر نیز زخمی شدند. این سانحه در یک منطقه پرتردد و مزدحم شهر رخ داده است. به گفته مقام‌های چینی در مجموع 156 خانواده در این ساختمان مسکونی سکونت داشتند. آتش سوزی مهیب یک آسمان خراش را در شهر شانگهای در چین ویران کرد. در این آتش سوزی حداقل 42 نفر جان خود را از دست داده و 90 زخمی نیز به جا مانده است. این ساختمان 28 طبقه‌ای مسکونی که در یک منطقه پرتردد و مزدحم شهر قرار داشته است، گفته می شود که ساختمان در حال بازسازی بوده است که دوچار آتش سوزی شده است. تلویزیون دولتی چین تصاویری را نشان داد که در آن مردم از داربست‌های کنار ساختمان آویزان شده بودند و منتظر ماموران بودند تا آنها را از شعله‌های آتش نجات دهند. ماموران آتش نشانی برای مهار آتش ساعت‌ها در تلاش بودند. طبق گزارش‌های رسیده، بازماندگان سانحه به استادیومی در نزدیک ساختمان منتقل شدند.
هنوز علت این سانحه مشخص نشده است، ولی به گفته یک شاهد عینی ابتدا مصالح ساختمانی آتش گرفته و سپس شعله ها به قسمت های بالایی داربست اطراف ساختمان گسترش پیدا کرده است. بازماندگان این آتش سوزی امروز برای یافتن بستگانشان شفاخانه های شهر را جستجو کردند. این ساختمان محل سکونت آموزگاران بازنشسته شانگهای بوده است و مقام‌های شهرداری شانگهای گفتند که در مجموع 156 خانواده در آن سکونت داشتند. و اما آخرین خبر خارجی این ساعت این که آنگ سان سوچی رهبر گروه طرفدار دموکراسی در برما از صلح‌آمیز بودن هدفش سخن گفت. او هدف خود و حزبش را انقلاب صلح‌آمیز در برما عنوان می‌کند. خانم سوچی پیشتر گفته بود که آزادی او از زندان خانگی مشروط به محدود شدن فعالیت‌های سیاسیش نبوده است. هدف من انقلاب صلح‌آمیز در کشورم است. این سخنان رهبران مخالفان دولت برما بعد از 7 سال در فضای باز و در میان طرفداران بیان شد. او میگوید که قرار نیست با آزادی او فعالیت‌های سیاسیش نیز محدود شود. خانم سیچی میگوید که اگر دولت نظامی برما به هر دلیلی بخواهد وی را دوباره به زندان اندازد، آمادگیش را دارد. آن سانگ سوچی همچنان گفته است که رهبران نظامی برما نباید به خاطر حمایتی که از او میشود ترسی به دل راه دهند، چرا که او بدخواه دولتش نیست. رهبران مخالف دولت برما میگویند قصد نابودی دولت نظامی برما را ندارند، ولی به دنبال پیاده کردن دموکراسی واقعی توسط این دولت است تا اوج میهن پرستی خود را نشان دهند. به دنبال آزادی خانم سوچی از زندان، مقام‌های سفارت آمریکا در برما گفته است که دولت آمریکا خواستار آشتی دولت برما با آن سانگ سوچی است. خانم سوچی در آغاز هفته جاری پس از 7 سال که در بازداشت خانگی بود آزاد شد. آن سانگ سوچی در این سالها تا روز آزادیش در 13 نوامبر به خاطر اتهامات مختلف زندانی یا در بازداشت خانگی بوده است. حال نوبت میرسد به خبرهای ورزشی، پس ادریس جویا را همراهی کنید. تشکر از شما.